اینجا روستای زیبای هدف گردشگری دولاب هستش توی استان کردستان 45 کیلومتری شهر سنندج بخش سیروان. اینجا منطقه ژاورود هستش، مردم با گویش با زبان هورامی صحبت میکنن و روستا جاذبه های گردشگری طبیعی تاریخی خیلی زیادی داره و معمولا طبیعتگردا خیلی جذب اینجا میشن چون سکوتش هواش خیلی جذاب و دلنشین و عالیه. ما دقیقاً الان داخل کوهستانیم دیگه. دقیقاً داخل کوهستان و در ارتفاعات بالا. 4 تا اقامتگاه بومگردی اینجا فعالیت میکنن و اقامتگاه بومگردی خود من اقامتگاه کابوک هستش، 4 تا واحد جدا و مجهز داره و همشون هم سنتی هن. با همین معماری داخل روستا، یعنی خونه های روستا هستن که ما به صورت اقامتگاه درشون آوردیم و تجهیزشون کردیم. بسیار عالی. الان کجا میریم خانم مرتضی؟ الان میریم داخل روستا و میخوام کوچه ها رو بهتون نشون بدم، دالانا و معماری روستا رو. بفرمایید. خواهش میکنم بفرمایید. فکر کنم این روی دالانه هم اینجاست، درسته؟ خب این یه دونه کوچیکشه. ما دالان داریم که 40 متر هم هست. بیاید بریم بهتون نشون بدم بقیه دالانا رو. ما چقدر کار خوب کردید اینجا سنگ فرش کردیم. سنگ فرش اگه بوجه باشه ما انقدر دوست داریم سنگ فرش انجام بدیم، داخل روستا رو مرتب کنیم، ولی بوجه خیلی کمه متاسفانه. پس الان میریم دالان. شما با همون ثابت میگین دیگه، کوچه‌های مسقف در واقع. کوچه‌های مسقف، کوچه‌هایی که روش خونه ساختن. دوستان ما الان اول صبح که داخل روستا هستیم، به اهالی هم وقت کشاورزی گردوشونه، درسته؟ الان فصل پاییز دیگه، فصل جمع‌آوری محصولات داخل باغاته. کشمشا رو پشت بام خشک شده، باید جمع کنن. گردوها میریزه مدام، باید یکی اونجا باشه. به سیب، کلا میوه های پاییزی دیگه الان فصل جمع کردن. نه منظورم اینه که اگه خلوت روستا همه تو باغن. همه تو باغ کار دارن. بله بفهمید. میخواید از این ور بفهمید. بفرمایید. مثلا این هم الان سقفش چوب و چیزه دیگه، با چوب و بیشتر با چوب و کار میکنن نگاره. کلا اینجا از آهن استفاده نمیکنن که. بله. گفتم که مصالح اینجا مختص همین منطقه است. چوب، سنگ و گل. نمای خونه ها اگه توجه کنید همه کاگله. اصلا معماریش دستکاری شده نیست، همونجوری بکر مونده. بله. و اینجا ثبت یونسکو هم شده ها. آره. یعنی ثبت جهانی یونسکو هست. ثبت جهانیه. بله. بله. نه واقعا کوچه پس کوچه ها قدم زدن تو شادی آرامش و سکوت و خیلی. اینجا مسجد روستاست. بله. روستای ما مثلا با وجود اینکه مثلا جمعیتش قبلا 500 خانوار بوده، 4 تا مسجد بزرگ داره. بله. اینجا مسجد وسط روستاست. بازسازی شده، یه خیری اومده بازسازی کرده، دستش درد نکنه، ولی مصالحش از یه جای دیگه آورده. مسئله امروزی استفاده کرده. آره با معماری نمیخونه. این مسجد رو که پارسال نه 3-4 سال پیش چیز کردن، پیکنی کردن، نگاه کردن اون موقع مثلا شاید 1000 سال پیش این مسجد درست شده. 1000 سال پیش به خاطر شناژ اینجا خب بتون اینا نبوده، سنگ گذاشتن، بعد آهن ذوب کردن ریختن رو اون سنگ برای شناژ اینجا که درست کردن. یعنی خانم تو اون معماری قدیمی رو خراب شد. آره. خراب شد یا خراب کردن؟ پیدا کردن اون موقع مثلا اینجوری خونه ها رو ساختن. چه خب نگه می‌داشتن اونو، نهایت جای دیگه درست می‌کردن. دقیقاً اومدن بالا همونجا درست کردن. وقتی پیکنی کردن دیدن اونا رو، خیلی جالب بود برای خودشون هم که مثلا اون موقع مردم اینجوری چه روشی استفاده می‌کردن. آره. بسیار. اینا گل چیه؟ گل یاس. گل یاس. تو در جلوی خونه همشون پیدا میشه و اینا بوی خوبی هم دارن. سلام نیلا. نشینی؟ این مادر بزرگ منه. آره. سلام دختر. سلام.
سلام دختر. سلام از الفا. خستنی؟ بشنی؟ سلام. ای پیر امینی فیلم میگیرن جده که امینی فیلم میگیرن. خوبی مادر؟ حالت خوبه؟ گوشش یکم سنگ. آها. من چه خستنی؟ حالا خاصه، حالا که خاصه کیف احوال. درست گفتم؟ کیف حالا که عربیه. انشالله که سلامت باشن. سلامت باشی. مادر بزرگ من تنها زندگی میکنه. الهی 6 تا بچه داره. دیگه بچه هاش هر هفته یکی میاد پیشش. سلام خوشی. 3 هفته قبل نوبت بابام بود، منم تا 3 روز اینجا بودم. این هفته نوبت عموم با نیلا میان پیشش. نیلا مدرسه نداره دیگه، نیلا و عموم این هفته پیش مادر بزرگن. بسیار عالی. خدا خیرتون بده که حواستون هست به بزرگترها. آره. انت مللی کوچیچو که فیلموچو میگیرن و میان یعنی اینا. ملانی یعنی وشن؟ دنگو باسد. لامه دیوید خستنی؟ خب این یکی از دالون هست. سلام علیکم. خستنی؟ خستنی؟ سلام. داشتی فیلم نگیرم؟ داشتی فیلم نگیرم؟ این یه دونه از دالانای داخل روستاست، ولی بریم بقیه رو هم بهتون نشون بدم. یعنی این کوچیکه هست. این کوچیکه است. آره. جذاب‌تر و بزرگتر هم داریم. مادر داریم 40 متر طولش. مادر بزرگ میره منزل؟ کمک نمی‌خواد؟ مادر بزرگ نه خودش میتونه. اومده آفتاب بگیره. نه هر وعده غذا میخوره یه 4-5 دقیقه پیاده روی میکنه بعدش. آفرین. یه مادر بزرگ هم اونجا داریم. اینجا تازه سنگ‌فرش شده، به خاطر اینه یه ذره خاک و گل اینجاست. سلام علیکم. خستنی شکر. سلامتنی. این هم در واقع یک دالان دیگه است. این یکم بلندتر از اونه. درسته؟ آره. یکم بلندتر از اونه. بلندتر. منعطفه. ببین اینجا چقدر بلنده، اون بالا شاید نصف اینجا هم بلند نیست. اینجا اصلا قسمت بالاش بلندتر گرفتم. بله. آره. خیلی با صفاست. خانم عبدالله این همین کوچه ها الان چقدر قدمت داره؟ ببینید روستای ما کلا الان 1500 سالی تا جایی که من بدونم این روستا قدمت داره. ولی مکتوب داریم یعنی. آره. ولی قبل اون 2 تا روستا بوده. یکیش اون قسمت بالا، یکیش هم اونور بوده. بعد چون زمینشون رانش داشته، یه آقایی به اسم سید اسحاق اومده اینجا خونه ساخته. یه آدم بزرگی بوده. بعد دیگه بقیه همه اومدن اینجا دیگه روستا رو درست کردن. به تبعیت از ایشون اومدن اینجا. آره اینجا درست کردن. پس اینا الان مثلا فکر کنم مثلا 50 سال 60 سال باید قدمت داشته باشه. درسته؟ اینا خیلی قدیمی‌تر. آره خیلی قدیمی‌تره. تو هر دوره‌ای ممکنه. من دقیقاً نمیدونم ولی خیلی قدیمی‌تره. من اینجا جزو بافتای خیلی قدیمی روستاست.
اینم دالان در واقع طولش که بیشتر دالانش بود. میدونی چیه؟ مثلا دالان اینجا رو بهش میگن دالان کافه زلا. مثلا خونه هر کی تو دالان بوده و مثلا آدم اتفاقا می‌خواستم الان بپرسم از اسم این دالان اسمشون هست. مثلا میگن اینجا دالان کافه زلا، اونجا مثلا دالان یکی دیگه. بعد ما به اینجا نمیگیم دالان، میگیم کولان. کولان. آها. به کردی میگین کولان. دوستان ببینید خانم محمدپور با اینکه لباسشون بلند و چیز هست ولی خب خیلی راحت، از ما خیلی راحت‌تر این کوچه پس کوچه ها رو میرن. چون دیگه ما عادت کردیم. دیگه اهالی اینجا عادت کردن دیگه. بله. روستا گاز که داره، برقکشی هم در واقع هست. آبشو از چشمه میگیره دیگه، درسته؟ آب روستا 3 تا چشمه هستن که تامین میکنن. یه منبع بزرگ داره بالای روستا، چشمه ها میاد تو منبع و از اونجا توزیع میشه توی خونه ها. یعنی آب لوله کشی همه دارن. خونه ها آب لوله کشی دارن، آب چشمه. بسیار عالی. یعنی هست 3 تا منبع دارن، آب و برق و گاز. شده که مثلا این امکانات بیاد برخی که مثلا مهاجرت کرده بودن برگردن یا نه؟ باز اصلا امکانات مشکل داره. مثلا من خیلی دوست دارم همیشه اینجا زندگی کنم، با وجود اینکه مثلا اینجا اقامتگاه هم هست، ولی حتی برای انجام کارهای اقامتگاه مجبورم برم داخل شهر و اونجا آدم مجبور خونه داشته باشه. بله. و اینجا به سنندج نزدیکه دیگه خانم، درسته؟ 40 کیلومتر. 40 کیلومتر. خیلی یواش بیا 1 ساعت میرسی. به مرکز استان نزدیکه. بله بفهم. یعنی این کوچه بس کوچه ها رو آدم هرچی میره زیباتر میشه. توی ما موقع تصویر باز یه ثبات دیگه داریم، باز یه کولان. این کولان دیگه، این کولان یه ذره من بچه بودم از اینجا میترسیدم. میترسیدی ها؟ باز تاریک‌تره. آره. خب تو روز الان اینطوریه، شب به هر حال تاریکه دیگه. ولی زیباست. به به. یه خونه، 2 تا خونه اینجا. احسان سرتو بپا. ما دوستان همکارمون جناب آقای احسان همراهمونه. حالا سر فرصت فعلا پشت صحنه ها رو دارن میگیرن، ایشون هم میبینیم، باشون گفتگو هم میکنیم، کلمون هم میزنیم بالا. اسم احسان اومد من کلم خورد بالا. ببین اینجا قدمتش خیلی زیاده دیگه، داره از بین میره. ولی حالا تخلیصه، ولی چه چوبه ها اونجا معمارش هنوزم، ولی 4 ستونش سالمه. و اینم سنگ که جز معماریش مسئله اصلی کردستانه. و اینجا شاید بلنده. ما الان دقیقا وسط روستا قرار گرفتیم. سلام. سلام. خسته وقتم بخیر. سلامت بی. خسته نباشین. قربانت. سلامت بی. ممنون. مثلا اساس این روستا چون به هر حال پلکانیه، طبیعتا کوچه هاش هم همه مسقفن. یعنی من دقت دارم میکنم کوچیک 1 متری، نیم متری، 10 متری، کلا همش مسقفه. ببینید این درو قبلا مثلا دستگاه نجاری اینا نبوده، با یه سری اره های بزرگ و آره. تو درخت توت و اینا درستش کردن. بعد همه خونه ها از این درا داشتن. میراث فرهنگی یک کار خیلی بزرگی که در حق مردم این منطقه انجام داد این بود که مثلا اقامتگاه ها رو تشویق کرد، مردم رو توجیه کرد که این درای خودتون خیلی با ارزش دارن. مثلا از اون موقع که میراث فرهنگی مردم رو توجیه کرده، مردم خیلی برگشتن سمت اصالت خودشون. آفرین. دراشون، مصالحشون، اطلاعات دیگه خانم بهشون مردم قبلا اطلاع نداشتن، فکر میکردن که مثلا این الان کهنه است، قدیمیه، باید عوض شده، حالی که
به قول شما اصالت ما، اصالت قبلا معماری ما مردم توی این روستا تا داخل شهر با زبان داخل شهر صحبت میکردن، با زبان فارسی صحبت میکردن، ولی الان افتخار میکنن که با گویش خودشون دارن صحبت میکنن. در دولنگه‌یا بوده، یکم هم کوتاه بودن. من اینجا دیدم آره این درا رو که دقیقاً همه شبیه هم بودن. اون من مشخص میکردی که قبلا هم چند تا معمار و بنای ثابت بودن، معمولا این روستا رو میساختن، درا هم به شکل هم، معماری‌ها شکل هم. بنای ببین اینجا باز... اسمش حاجی محمد حسین بود، حاجی حسین. آها اطلاع دارید ازش؟ آره فوت کردن بنده خدا، ولی خیلی آدم خوبی بود. اینم در چوبی دولنگه‌ای ها، همشون دولنگه‌ای باریک‌ترن نسبت به مثلا زاگرس و چون اینجا منطقه سردسیری ارتفاعش زیاده، اگه توجه کنید درا همه کوچیک و ارتفاع پایین که آره انرژی رو حفظ کنن. بله نه سرد بود. آره خانم من داشتم دقت می‌کردم ماشاءالله کوچه‌ها چقدر ترتمیز و چقدر خوبه. اینو الان خود اهالی کار می‌کنن. مثلا این قسمت رو این خونه خودش تمیز کرده. آره خودشون بودجه دهیاری اونقدری نیست که به همه کوچه ها برسه، نهایتش به معبرای اصلی و اگه خیلی هم کار کنیم بتونیم یه جاهایی رو ترمیم بکنیم، ولی یه خونه هایی هستن مثل این خونه اینجوری خودشون کوچه رو تمیز کردن. نه واقعا هم باید تشویق بشن که آره واقعا باید تشویق بشن. چقدر تمیز و چقدر پاکیزه. خب ما کم کم باز داریم میریم پایین روستا. میخواید پایینم ببینید؟ بله بفرمایید. یعنی باورت میشه خانم به حد زیبا بود و برای ما جالب بود، اصلا متوجه نشدیم که الان از اون بالا اومدیم پایین روستا. این چشمه دیروز ما یه آبی هم ازش خوردیم. ما ورودی روستا از اون ور با ماشین هم میشه اومد پایین روستا. آره با ماشین خیابونه پایین روستا. این مسیر باغاته و اینم سمت باغ، مسیر باغ. بقول بخیر. سلام دوازده خسته سلامتنی وقتت بخیر. حال خسته نشنی خواهشان کنم. سلامت بی قربان. ممنون سلامت قربان. آره والله یه خواهش بی سلامت بی. خدا نگهدار. حافظ. سلام علیکم خسته. داریم میریم مهمونی. سلام دفری خسته نیست سلام شدی. این نون تازه که همین الان داره میپزه ها؟ بله بله. به باشه نان نازکه. خیلی خوشگله نونش. آره چقدر باریک و تمام نخست. حاضیه که دوستم خوش بود. چه موقع شده؟ این نونو معمولا شما بهش چی میگی؟ نون چی؟ نون محلی مثل نون تیریاست مال بختیاریا. آره بهش مهمونای ما میگن نون تیری هم نون تیری آره. واه بعد همه بلد نیستن اینجوری خوب بپزن ها. نه سخته بله. استادن. به محضی هم که میزنی سریع میپزه. آخه نازکه دیگه. بله. خسته نباشی. خوبی؟ حالت خوبه؟ کجا میرفتی؟ سر زمین؟ ها میری آب بدی زمین؟ خدا قوت. خسته نباشی. پس هنوز نون تو خونه ها پخته میشه؟ اصلا اینجا نونوایی نداره. نونوایی نداریم. یا باید از شهر بگیرن یا باید یه سری که یا کار دارن یا نمیتونن، نون پختن سخته واقعا. بله. این بساط تا بیای پهن کنی. این آرد و سهمیه در واقع میدن. آرد سهمیه. سهمیه میدن و خودشون. السلام علیکم. خسته وقت هم بخیر. آره والله یه خواهش بی. ممنون سلامت بی. سلام. حالا شما بفرمایید. قربانت برات. وقت بخیر. فرمود. فرمونی ما فرمون.
صبح جمعة هم بخير. مامتي حبلي وشني خاصني سلامتني والله اي بيوادني فيلم جا انجلي دقاوشي ايه بتاعت قلبك صعبة این نانا تازن دفری دارم و من متوبور شفتو أخذي التويت وين؟ نه توقع بس وين وفاضية سلام عليك السلام خوبی مادر من مزام كتبي ومدي وفارسي ومارسي وبموسى حال شما خوبه چی میگه؟ عليك السلام میگه من وش کردی و فارسی و بند و بسط بلد نیستم فقط هر جور عربی راحتی صحبت بلدم. کن هر جور راحتی صحبت کن سلامت باشی بس وين وفاضية أشتغل ونعمة كتخوان نبرس نوشی گنه دخوا حفظ بس سلامت سلامت بی اخوان خداحافظ بس سلامت خرامي سوي كمان خرامي سوي كمان من فارسي مارسي مزان اشکال نداره بفهمید نامي اللي باخد شوي انا اللي بخینم يسأل اللي باخد اره والله که خالی کرد بی قاوت کرد خب این یه گذر دیگه از پایین به بالا میخوریم به اون کوچه‌ای که ازش گذشتیم کوچه‌ای در واقع رو صخره هیچ خورده و رفته بالا این خونه اون پیرزن است آه این پایین چجوری دیدی؟ قفل کرده آره آره دیگه قفل و اینا اینجا زیاد معنی پیدا نمیکنه مردم همه آشنا نه والا من مثلا بعضی وقتا پیش میاد یه هفته خونه نیستم یادم میره در رو قفل کنم در قفل کنی تا برمیگردم در بازه خب این نشونه خوبیه یعنی همین ساختار قفل نگاه کنی همچین ساختاری هم نداره ولی بچه‌هاش همه داخل شهر زندگی میکنن خودش تنها زندگی میکنه خودش میگه من نمیتونم بیام داخل شهر واقعا همینجا نمی‌تونه. تنها زندگی میکنه 4-5 تا باغ هم داره خودش تنها همه رو آبیاری آفرین میکنه آفرین سنش هم بالا بود سنش خیلی بالاست داره نه، شاید این 90 و آدما- خورده ای سالشه این آدما تو شهر نمیتونن زندگی نه کنن نمیتونه اصلا میگه اصلا نمیتونم داخل شهر زندگی کنم مردمای اینجا من که کارم اقامتگاه بومگردیه و ارتباط دارم با مردم سراسر کشور و حتی خارج از بله. کشور همه مهمونا میگن شاید ما خودمونم نمیدونستیم میگن که مردم اینجا فوق‌العاده مهمان نوازن و با مهمونا خیلی خوبن خیلی روی خوش دارن مشخصه بله ما برخورد روی کردیم خوش دارن و این ویژگیشون همه ویژگی خوبو دارن ولی این خیلی شاخصه اینشون خیلی معلومه بسیار عالی مهمان نوازی اینجا خیلی زبان زده کار مردم روستای دولاب کشاورزی هستش باغداری و خشکبار اینجا خیلی معروفه چون هم آبیاریش از آب چشمه است هواش خیلی پاکه خیلی تمیزه و محصولاتش هم محصولات ارگانیکی و زنبورداری هم اینجا زنبور مثل اینجا یه اصلی هستش که در سطح کشور و حتی خارج از کشور نمایشگاه خارج از کشور بچه شرکت میکنن جایگاه خودش رو داره و برندهای خاصی هم داره اصل این منطقه به هر حال طبیعت خوبی داره دیگه آره دیگه این طبیعت رو به هر حال از زنبور استفاده میکنه اصلش باید و یه پتانسیل دیگه هم که داره و مردم بهش توجه نکردن گیاهان دارویی این منطقه است ما یه مهمون داشتیم که رشته تحصیلیش در مورد همین پوشش گیاهی اینجا بود میگفت من چیزهایی که توی این منطقه میبینم شاید 250 گونه است مختص همین منطقه است و میشه از همشون به عنوان دمنوش و اینا استفاده کرد و اگه شناسایی بشه خیلی میتونه منبع درآمدی همون تعداد کمی که شناسایی شده کاری میشه یا به صورت تنها فعلا هم هر خونه‌ای برای خودش این کارو بکنه اطلاع رسانی نشده مردم میارن برای خودشون مثلا برای زمستان خودشون دمنوش جمع میکنن ولی ظرفیتش داره حتی سرمایه گذاری بشه ظرفیت سرمایه گذاری داره
کنم طولانی ترین آره این دیگه 40 متر به بالاست. زاباتون باشه چون تش مشخص نیست. 50-60 متر. 40 متره؟ فکر کنم اون پایینیه بود که 40 متر بود. این طولانی تره. این طولانی تر بود باشه خانم. بله. در واقع اینو باید گذاشت روستای سابات ها، روستای کوچه های مسقف، روستای دالون، چون خیلی زیاد من داره. یه چیزی بگم بله؟ که مثلا احتمالاً روستای دولاب چون داره جام تاریک آره و جای روشن داره. خب همونطور که دیدید روستای دولاب یکی از روستاهایی هستش که پتانسیل فوق‌العاده‌ای داره توی جذب گردشگر از لحاظ معماری روستا، از لحاظ این دالان‌ها. من فکر می‌کنم یک جای واقعا منحصر به فردی هستش و چون داره خالی از سکنه میشه، واقعا جمعیت داره اینجا نمیمونه. من فکر میکنم مثلا میشه به عنوان یک روستای من نمیدونم روستای هدف، یه روستایی که بشه روز سرمایه گذاری کرد، مثل یه دهکده گردشگری، مثل ماسوله فقط برای بحث گردشگری باشه. بله اگه مثلا سرمایه گذار یا یه کسی که بتونه به من به عنوان دهیار روستا یه پلنی بده که من پیگیری کنم، واقعا ممنون میشم. یه راهنمایی، چون من خیلی فکر میکنم از هر طریقی که وارد میشم، استانداری، فرمانداری، اونا چون تخصصشون این نیست نمیتونن به من نه بودجه بدن نه نقشه بدن، چون همه چیزا اینجا از دوستان داخل چه خارج از ایران دعوت میکنیم که اگه کسی طرحی پلنی چیزی داره، چیزی راهنمایی چیزی به من خودم دوست دارم پیگیری کنم، زنده بشه اینجا. من فکر کنم برای که بخوایم اینو حفظ کنیم خانم چیز مثلا میشه مثلا باید به مردم یه سری امکانات داد، حتی در کنار این یا در زمین دیگه مثلا خونه داشته باشن، چیز اینا واقعا همش حفظ بشه. من خیلی فکر کردم رو این موضوع. تنها چیزی که مردم رو برمیگردونه داخل روستا ایجاد درآمده برای مردم، چون درآمد نباشه زندگی نمیشه زندگی کرد. واقعا مردم روستای ما همه محصولات باغاشونه که جمع میکنن میبرن داخل شهرهای بزرگ مثل اصفهان و اینا، اونجا خشکبار میفروشن. اینجوری درآمد دارن دیگه. مثلا معنی نداره داخل روستا بتونن زندگی کنن. و اگه یعنی محصول تموم شه بیشتر هم تو شهر زندگی کنن. اگه بشه از طریق همین معماری، همین پتانسیل هایی که داره، بشه برای مردم ایجاد درآمد کرد. من خودم اقامتگاه بومگردی اونقدری باستابش اونقدری نیست که مردم برگردن. شاید من بتونم امورات زندگی خودم رو بگذرونم، ولی اگه یه کار بزرگتر بشه کرد، وسیع‌تر در سطح کل روستا، خیلی چرا که نه، بسیار ظرفیت خیلی بالقوه‌ای داره، خیلی ظرفیت بالایی داره. الان ببین همینو میشه گذاشت. مثلا دارم میگم آقا روستای مثلا ساباتا، روستای یه اسمی و طبق معماری که داشته باشه، اگه بودجه باشه بشه روش سرمایه و گذاری اینو حفظ کنیم. یا یه آدمی که دلش بخواد مثلا تو این زمینه کار واقعا کنه. اصلا همینا می‌خواستم بپرسم، چون مثلا دیدم بعضیا مثلا نوسازی کردن، مثلا بس بنابراین الگوی ساخت اینجا وجود نداره. یعنی اگه یکی بخواد بسازه یه چیزی برای خودش. از موقعی که من دهیار شدم الان 2-3 ساله خیلی رو این مسئله حساسم که نماد خونه‌ها حتما درود بر شما. آره من منظورم همین بود. بله. که یه الگوی مشخصی داشته باشه. حالا امکانات خانم مثلا استفاده کنن، از تکنولوژی هم استفاده کنن، هیچ بحثی نیست، ولی یه المان خونه روستایی داشته باشه. بله. ایرانی، نمای ایرانی. از اینجا بریم. چقدر قشنگه اینجا خانم. اینجا مغازه بود، ما دیگه من بچه بودیم. به به اینجا چقدر زیباست. خب بکنم این یکی از زیباترین کوچه های اینجا باشه. چه پل کوچیکی هم زدن رفتن اون. سلام.
آب لوله کشی نداشتن برای امورات زندگیشون می اومدن اینجا، وضو می گرفتن، لباس می شستن، حمام، سرویس بهداشتی، همه کارشون اینجا انجام میدادن. چشمه؟ آره 2 تا چشمه. بعد اینو بهش میگم حوض چورینه. چورین یعنی بالایی. حوض چورینه. حوض وارینه هم اونجاست که که چشمه پایینیه بود اونجا. الانم چشمه آب داره؟ چشمه آب داره ولی چون دیگه کسی استفاده نمیکنه با لوله بردن داخل باغا اونجا استفاده میکنن. سلام هستی هرچی هم کرو یا خواه کمکش. میریم روبروی روستاره. اینجا باید تند برم. اینجا 260 تا چشمه دائمی داره فقط این روستا. همه باغای روستا با آب چشمه آبیاری میشن. مثلا اینجا چاه و قنات و اینا نیست. مثلا ببینید داخل هر کدوم از این دره ها یه دونه چشمه هست که مثلا مال یه باغیه. 260 تا فقط چشمه دائمی داره. چشمه فصلی هم داره. بعد آب کشاورزی که آب شرب هم میشه استفاده کرد دیگه. آب چشمه هست همه. آب چشمه است. به خاطر اینه که میگه محصولات اینجا متمایزه، فرق میکنه. همین تو بحث خانم، همین بحث ما کم کم داریم میرسیم. اون بحث گردشگری گفتی، یکی از پلن‌ها میتونه همون گردشگری کشاورزی باشه. آقا کشاورزی 100% ارگانیک. کشاورزی 100% ارگانیک، ولی اینجا چون درآمد مردم روستا از این باغداری و کشاورزیشون هستن، مردم اینجا خیلی درختاشون و باغاشون رو دوست دارن. آره نه و شاید مثلا از این نظر که شاید بعضی از گردشگرا شرایط رو درک نکنن اونقدری ببین به هر حال که باید اینا خود گردشگر باید رعایت کنه. این که من دارم میگم اتفاقا محصول اون بهتر و به قیمت خوبم میشه فروخته. کسی کاری با چیز نداره، اون کشاورزی شده ادامه میده. گردشگر علاقمند به کشاورزی میاد، در کنارش تجربه میکنه و در نهایت از اون محصول خریداری میکنه. ولی رعایت و فرهنگ گردشگری دیگه خانم این دیگه به مکان و چیز نمیشه. باید انسان خودش باید معرفی کردن یکم زمان بره. بسیار. همینجا باید پیاده شیم؟ نه به خاطر این وایسادم اینجا هم یه نمایی از روستا داشته باشیم. سال قدمت داشت، نجاش هست. بعد اینجا هم زنبورداره یه آقای بود، کندوهاش همه اینجا. پارسال یه باد خیلی شدیدی اومد، هم درخت بلوط و کند انداختون پایین، هم زنبورای اون آقا رو
یک نمای کاملا متفاوت از روستای زیبای دولاب. فکر میکنم تمایزش با بقیه روستاهای پلکانی اینه که هم بافتش خیلی منسجمه و مرتبه و همین که معماریش واقعا دست نخورده است. واقعا چیز نشد، تغییر نکرده، کاملا بکره و تغییر نکرده. این شکل روستا در کلیتش رو بخوایم ببینیم تاریخی به همیشه فکر کنم 100 سال باید داشته باشه، درسته؟ تاریخش من تا جایی که مثلا من میدونم 1500 سال. نه آره اونو متوجه 1500 سال. به همین شکل پلکانی هم اون موقع هم همین پلکانی همینجوری بوده. ما اصلا ساخت و ساز جدید اونقدری نداشتیم. چون اصلا زمینی که به درد ساخت و ساز بخوره نداره. یعنی همون تو تاریخ هم این تراکم داشته. همینو داشته. بسیار عالی. مثلا خیلی پر جمعیت بوده قبلا. من اون موقع که کلاس اول بودم 2 تا کلاس اول فقط 40 نفره داشتیم. اینجا همینجا، ولی الان مثلا کل کلاس اولیامون شاید 5 نفرن. همینو می‌خواستم، تو مدرسه تا چه مقطعی میتونن اینجا برن؟ اون موقع که دانش آموز خیلی زیاد بودن مثلا ما تا 3 راهنمایی اینجا مدرسه داشت. دیدم این مدرسه بزرگی هم داشتون بالا. الانم بازم میتونن تا اون مقطع همینجا درس بخونن، ولی خب تعداد خیلی کمه. شاید راهنمایی ها کلا 5-6 نفرن. تو بحث امکانات بهداشتی درمانی چی خانم؟ خونه بهداشت داره اینجا، مدرسه داره، همه چی داره تقریبا. یعنی روستایی به هر حال همه امکاناتو داره، فقط جادهش یکم مشکل داشت، اینم که دارن درست میکنن و مشکلی نداره. خب اینم از امامتگاهی که صحبتشو میکردید، درسته؟ سلام. بله سلام خدمتتون هستم، بفرمایید. چقدر زیباست اینجا خانم محمد. خواهش میکنم. معماری اینجا اینجوریه دیگه، سنگ و گل و چوب و مصالحش مختص خود منطقه است. بعد ما اگه دوستان بخوان بدونن اینجا کجاست، شما یه آدرسی ما میدید چجوریه، کجاست، چجوری دسترسیش چجوریه؟ دسترسی به اینجا روستای دولاب هستش، بخش سیروان، منطقه ژاوروده. بعد اقامتگاه ما اقامتگاه بومگردی کابوک در 45 کیلومتری شهر سنندج. 4 تا واحد مستقل و مجهز داریم. بله. و برای مهمونایی هم که خودشون امکان غذا درست کردن ندارن، خودمون توی این فضای کوچیک براشون غذای محلی هم درست می‌کنیم. آره دیگه سرو میشه. بعد آدرس‌های اینترنتی شما رو چیه؟ معمولا فعالیتمون توی پیج اینستاگراممونه. پیج اینستاگرام درسته اینه دیگه؟ کابوک. بله همینه. اقامتگاه بومگردیه. بله. بعد سایت‌های جاباما و جاجیگا هم هست، معمولا مهمون از اونجا رزرو میکنن و کار ما بیشتر چون صمیمیت تو کارمون زیاده، معمولا مهمونمون هستن که برامون مهمون میارن. اینا یه سریشون میخکه، یه سریشون تخم شنبلیله است. بعد زنای روستا، زنای این منطقه اینجوری میبافن کنار هم و به صورت گردنبند، کمربند و چیزای تزیینی درش میارن. جزء زیورالات میشه. جزء زیورالات. بعد اونا جنسش چیه؟ جنسش خب میخکه، مثلا اینا میخکه، این تخم شنبلیل است. طبیعیه دیگه، درسته؟ طبیعیه، همشون طبیعیه. بعد خانم خشکش میکنن ره؟ خودش یه حالت خشک دیگه و چیدنش هم خیلی سخته کنار هم. من دیدم اون زنایی که دارن درست میکنن مثلا اینجاهاشون قشنگ حتی خون میاد، انقدر با سختی باید چیزشون کنن، درستشون کنن. جزء صنایع دستی اینجاست. جزء صنایع دستی اینجا میشه. و عسل این منطقه واقعا طرفدارش زیاده، چون هم بوش از طعمش مشخصه که مثلا مال این منطقه است. یه چیز متفاوته. خب داخل روستا رو که دیدیم با هم، همونطور که مشاهده کردید این روستا واقعا پتانسیل گردشگری خیلی بالایی داره. طبیعتش خیلی بکره، خیلی میتونه برای طبیعتگردا جذاب باشه، ولی متاسفانه اونطوری که باید شناخته شده نیست و معرفی نشده. امیدوارم با این کار شما بیشتر معرفی بشه، شناخته بشه و مورد توجه مخاطبای خودش قرار بگیره.
خسته نباشی خانم محمدپور. شما سلامت باشید. به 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 به. دوستان اگه بدونی چه بوی خوبی راه افتاده این قرمه سبزی، فکر نکنید قرمه سبزی عادیه. و سبزی محلی درست کردین درسته؟ محلی داره توش بله. تقریبا قرمه سبزی محلیه. قرمه سبزی محلی میشه که اینقدر بوی خوبی داره. دیگه چون سبزیاش محلی مال اینجاست دیگه خودش هم میشه محلی. آره. اینجا خودشون سبزی کاری دارید یعنی؟ سبزی کاری باغا برای خودشون سبزی دارن. برای فروش نه ولی همه برای خودشون دارن. خانم من دقت کردم این دیوارها یعنی جزئی از خود کوه صخره است درسته؟ بله. یعنی با دست تراشیده شده؟ با دست. یعنی دیوار این ور و این ور کلا آره این تا اینجاش کوهه. چون اینجا زمین تخت اونقدری نداریم بله. که مثلا خونه بسازیم و اینا مجبوریم خودمون بکنیم. هست یکی از دلایلی که تو کردستان خونه روستای پلکانی زیاده به خاطر همین شرایط محیطیه. بله. در واقع استفاده میکنن و جالبه این اونورش که چیز نه اونورش دل کوه میشه دیگه یعنی دیگه تو کوه دیگه. تو کوه داخل. دست شما درد نکنه. بسیار زحمت کشیدید. و اینم از اتاق زیبای اینجا.